اشکال نداره بیام فیلم بگیرم از بچه ها. دستش کشید. بچه خیلی باله. حالا بشینم آخش نازش بکنم ببین وای چقدر نازه میبینی؟ غذا چی میخوره؟ این بگیرین ازشون یادگاری میمونه غذا اینو میخوره. غذا سب بکنیم بهش بدم سب بکنیم دست بزن نازش کن چه نازه میبینیم یادگاری میمونه اسم چیه میدونی؟ اردک ما بهش میگیم بک بک صدای اردک چجوریه؟ شما اردک چیزی تا الان؟ بک بزنی؟ اولین بارته؟ من دیگه اولین بارم. آره اردک ها مهربانن من اردک داشته باشم. اردک داشته که بزرگ شده آره کوچیکشو داشتین بزرگ شد دستون آره چه قشنگه